دوتاشون انکار کردن که همدیگر رو میشناسن. از کجا معلوم شهناز؟ اون واقعا این پسر نباشه، همونی که باهاش در ارتباط بوده. اسمشون هم شبیه همه. نه؟ شاید همشون راست میگن. من واقعا توهم زدم. نکنه من حالت ذهنی و روانیم به هم ریخته. آره اینم ممکنه. کسی که حالت ذهنی آشفته و عصبی داشته باشه هر اتفاقی براش ممکنه. آره. نه این ممکن نیست. من این یه زن قویم. من کاملا یادمه که این همون پسر خرم بود. من همه چی یادمه. عقل من کاملا درست کار میکنه. اما اینو چطور میخوایی اثبات کنی شهناز؟